بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی، با مباحثی که به ایمان هر کدام از ما به عنوان یک مسلمان ارتباط مستقیمی دارد، مباحثی که با اعتقاد و ایمان به اونها هر بنده مسلمانی را به خالقش وصل می کند، مباحثی مرتبط به معجزاتی که برای سرور بشریت علیه الصلاة والسلام اتفاق افتاده در خدمتتون می باشم. در نشست گذشته به اتفاق یکدیگر مبحث جدیدی آغاز و شروع نمودیم و اون مبحث هجرت سرورمان رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم، سفر هجرتی که رسول الله علیه الصلاة والسلام بنا به اذن و فرمان پروردگار خودش قصد و نیت و عازم سفر شد. هجرتی که در واقع سرنوشت تاریخ تغییر داد، هجرتی که پس از اون هجرت سرور بشریت علیه الصلاة والسلام حکومت اسلامی در مدینه منوره تشکیل دادند و این حکومت اسلامی قدرتمند شد به فضل الله ذوالجلال. هجرتی که در واقع در اون سفر، در سفر هجرت، از همان ابتدای اون سفر تا نهایت اگر خوب دقت کنیم و این سفر چند روزه سرور بشریت علیه الصلاة والسلام بررسی کنیم، ملاحظه می شود بر این که تمام این سفر از ابتدا تا انتها سراسر معجزه می باشد. از همان وهله اول قصد رسول الله علیه الصلاة والسلام و نیتش به هجرت، اینجاست که الله ذوالجلال بنده خودش، پیغمبر خودش، به لطف و کرمش حفظ می‌فرمایند از شر مشرکین قریش، مشرکانی که در نهایت تصمیم گرفتند بر این که پیامبر را ترور کنند، او را به قتل برسانند. یک نشست فوق العاده‌ای تشکیل دادند بین سران قریش، بزرگان قبایل، که دیگر این محمدی که دین جدیدی برای ما آورده است و دین جدیدی برای قریش و غیره معرفی می کند، این همه مهلت چند سال به او داده شده اما دیدگاهش و مسلکش و معتقداتش تغییر نمی دهد، بر اینکه معتقدند که محمد هم علیه الصلاة والسلام بایستی همانند اونها به اون بدعتها و خرافاتها و شرکیات معتقد باشد. پس از گذشت 10 سال تمام در مکه و اعمال آزار و اذیت‌های مختلف و شکنجه‌های مختلف بر شخص خود رسول الله علیه الصلاة والسلام و بر مریدانش، بر کسانی که به او ملحق می شدند، متوجه شدند که این آزار و اذیت‌ها بی نتیجه مانده است
نه تنها از ملحق شدن افراد به سرور بشریت علیه السلام کاسته نشده، کمتر نکردن، بلکه روز به روز به تعداد طرفداران سرور بشریت علیه السلام افزوده میشد. این را با بینایی خودشان مشاهده میکردند، لمس میکردند، متوجه میشدند که از میان قشرهای مختلف جامعه، از ثروتمندش، از فقیرش، از قشر بردگان، از قشر کودکان، قشر زنان، قشر مردان، بزرگسالان، از قشرهای مختلف به سرور بشریت علیه السلام ملحق می شدند، تا اینکه در نهایت تصمیم این گرفتند که او را ترور کنند. اینجاست که الله ذوالجلال به پیغمبرش اجازه می دهد که هجرت نماید و اینجاست که پیامبر علیه السلام تصمیم هجرت می گیرند و همانطوری که در نشست گذشته عنوان شد، این سفر هجرت سفر طولانی است، سفر پرمشقتی است، سفری از مکه به مدینه. اگر امروزه خوب دقت کنیم، این سفر چند صد کیلومتری که با وسایل نقلیه پیشرفته امروز، زمانی که یک شخصی از مکه به مدینه به مسافرت برود چند ساعتی طول می کشد، چه برسد بر این که این سفر طولانی و پرمشقت و پر از استرس و غیره، این سفر پیاده روی باشد. نهایتاً سرور بشریت علیه السلام برای این سفر طولانی و این سفر پرمشقت و سختی همسفری برای خودش به نام ابوبکر صدیق رضی الله عنه اختیار و انتخاب می کنند و در نهایت رسول الله علیه السلام این سفر پس از اینکه یار و همسفر و همراه خودش انتخاب می کنند و ثانیاً این سفر هجرت با نهایت سریت تام انجام گرفت. هیچ کس جز خانواده ابوبکر رضی الله عنه از این سفر هجرت اطلاعی نداشتند و در واقع اگر خوب دقت کنیم همین سفر و همین سریت بودن و مخفی بودن اون در واقع یک پیغامی است از جانب رسول الله علیه السلام برای پیروانش، برای اینکه در چنین شرایطی برای تصمیم گیری این گونه موارد مهم بایستی کار را به صورت مخفیانه پیش برد. چرا که اگر در واقع اشاعه شود، صحبتی شود، سخنی شود و این مسائل رد و بدل شود بین عام و خاص، اینجاست که در نهایت دشمن متوجه می شود. به همان گونه که مشرکین قریش در همان شب منزل پیامبر علیه السلام محاصره کرده بودند، احاطه کرده بودند و مراقب بودند که فقط چه وقتی که پیامبر علیه السلام از منزل خودش، اقامتگاه خودش خارج شود و او را دستگیر کنند. اما پیامبر علیه السلام بنا به حفظی و مسئولیتی که از جانب الله واحد عز و جل داشتند و با تلاوت آیه کریم و جعلنا من بین ایدیهم سدا و من خلفهم سدا فاغشیناهم فهم لا یبصرون، پیامبر علیه السلام از میان اونها رد شد، خارج شد و اونها متوجه نشد و همواره اونها منتظر بودند
تا اینکه در نهایت متوجه شدند که بله، این شخصی که در بستر پیامبر علیه السلام خوابیده کسی دیگری است. و در این مورد در نشست گذشته به طور کامل سخنانی عنوان شد. توجه بفرمایید که در این سفر معجزات زیادی اتفاق افتاد و این معجزه مورد بحثمان این است که پیامبر علیه السلام پس از اینکه به مدینه مشرف شدند، پس از اینکه به مدینه تشریف بردند و اونجا رسیدند، همه اصحاب منتظر بودند و این افتخار رو در واقع میخواستند که کسب کنند برای اینکه پیامبر مهمان اونها باشد علیه السلام. همه دنبال شتر پیامبر علیه السلام بودند و منتظر بودند که این شتر کجا در واقع اقامت گزیند. و اینجاست که پیامبر علیه السلام فرمایش دادند که دعوها فانها مأموره، یعنی اینکه افسار شتر رو من نگیرید، بذارید، رها کنید، ترک و رها کنید او را به حال خودش. این مأموریتی داره از جانب الله ذوالجلال. بنا به این مأموریتی که دارد، هر جایی که تقدیر شده و مقدر شده در همانجا اقامت خواهد کرد. دعوها فانهم، او را ترک کنید. این مأموریتی داره از جانب الله تعالی. چرا که این سفر به طور عموم سفر هجرت از جانب الله واحد عزوجل بوده. فرمانی و دستوری و اذنی و مجوزی از جانب پروردگار عالم صادر می شود به پیغمبرش که دیگر وقت هجرت و مهاجرت رسیده. و اینجاست که رسول الله علیه السلام در واقع مهاجرت می‌فرمایند. عرض شد بر این که در این سفر هجرت معجزات زیادی عنوان شد. اولا این که پیامبر علیه السلام از همان ابتدای خارج شدنش از اقامتگاهش و به سمت و سوی منزل ابوبکر که تشریف بردن، این در حد خودش معجزه‌ای بود که دشمنان و مشرکین قریش او را تماشا نکردند، مشاهده ننمودند، او را ندیدند. چه کسی در واقع بینایی اونها، چشمهای اونها، بصر اونها، بصر و بصیرت اونها نابینا کرد؟ الله ذوالجلال. پس اینجاست که هرگاه که الله واحد عزوجل اراده خیری کند نسبت به بنده‌ای، هیچ کس نمیتواند این اراده خیر را رد کند و هیچ کس نمیتواند در مقابل این اراده خیر مانعی ایجاد کند. اینجاست که الله ذوالجلال پیغمبرش حفظ می‌فرمایند، با نهایت آرامی از منزل خارج می شود و از میان مشرکین قریش رد می شود. اینجاست که این همه جمع ایستاده بودند و مسلح بودند با چنگ و دندان که پیامبر علیه السلام دستگیر نمایند و او را به قتل برسانند. اما اینجاست که این معجزه حاصل می شود، اتفاق می افتد، بر این که الله ذوالجلال پیغمبر خودش، بنده خودش از شر اونها نجات داد. پیامبر علیه السلام از منزل خود که خارج شدند به سمت و سوی منزل ابوبکر تشریف بردند. باز هم این مسیر رو طی فرمودند و باز هم کسی او را مشاهده ننمود. در منزل ابوبکر اقامتی داشتند و اونجاست که به ابوبکر صدیق رضی الله عنه به یار غارش دستور میدهد که آماده سفر هجرت شود. و اینجاست که ابوبکر صدیق رضی الله عنه به اتفاق کل خانوادهش
اسباب هجرت و نیازهای این سفر هجرت هموار میکنن، آماده میکنن، مهیا میکنن، از وسیله سواری نقلیه و از آذوقه و خانواده ابوبکر رضی الله عنه در واقع در این سفر هجرت متحمل مشقات زیادی شدند و زمانی که رسول الله علیه السلام به اتفاق یار غارش منزل ابوبکر صدیق رضی الله عنه ترک و رها میکنند به قصد سفر، پس از اون اینجاست که مشرکین قریش متوجه میشوند. دیگر بعد از اینکه این سفر اتفاق افتاد، اینجاست که مشرکین و قریش متوجه شدند که بله، محمد علیه السلام به اتفاق دوستش مکه را ترک نمودند. اینجاست که دیوانه شدند، اینجاست که حیران و سرگردان شدند که چه کار کنند که تحت هر شرایطی که باشد محمد و همراهش را دستگیر کنند. اینجاست که باز هم یک نشستی برگزار کردند و یک جایزه بزرگی در نظر گرفتند و اعلام کردند هر کسی که بتواند محمد را دستگیر کند و برای ما بیاورد این جایزه دریافت میکند. یک جایزه 100 شتری عنوان کردند. توجه بفرمایید که این جایزه 100 شتری عنوان کردند، در نظر گرفتند که در نهایت پیامبر علیه السلام دستگیر کنند. اما پیامبر علیه السلام اون شخصی که حافظ اون، نگهبان اون، الله ذوالجلال می باشد، مگر می شود در مقابل قدرت لایزال الهی قدرتی هم علم کند؟ مگر می شود در مقابل قدرت لایزال الهی ایستادگی کرد؟ اینجاست که این سفر هجرت، سفری که رسول الله علیه السلام به اتفاق یار غارش مکه را به قصد مدینه ترک و رها نمودند، در نهایت به فضل الله واحد عز وجل و با رعایت الله واحد عز وجل این سفر هجرت به اتمام رسید. اجازه بفرمایید همین مبحث هجرت به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.